فقط و فقط در ایرانه وقتی کسی میمیره فرداش همه فامیل میگن ما خوابش رو دیدیم توی باغ سرسبز بود. آره ارواح خاک باغچه. معلوم نیست اون دنیا به خاطر گناهاش تو کدوم بشکه غیر داغ دارن همش میزنن. تو باغ سرسبز براش دیدی؟ دنبال جوک نگردید، برید آگهی های میگو به قول دوستمون یه عمر دپرس و افسرده زندگی میکنیم، رو آگهی فوتمون میزنن شادروانه. کجا شادروانه؟ عجیبا غریبا. برید آگهی های فوت رو نگاه کنی، از جوک اونورتره. آگهی فوت من دیدم پیرمرد 107 سال از خدا عمر گرفته بوده فوت شده، رو آگهی فوتش نوشته بودن به دیدار حق شتاف. این کجا شتافته؟ این عرق اسرائیل رو در آورده تا رفته، مثل سیگار چسبیده میرفت.